در همان روزگار شاهی به نام مرداس بود که بسیار اهل بخشش و رسیدگی به مردم بود. مرداس 4 پایان زیادی از بز و شتر و میش و گاو داشت. پسری هم داشت به نام ضحاک که بسیار دلیر و نترس بود. یک روز اهریمن به شکل یک انسان خوب و درستکار نزد ضحاک آمد. اهریمن می‌خواست ضحاک را گول بزند و او را به کارهای زشت و نادرست وادار کند. اهریمن به ضحاک گفت: من حرفهای زیادی دارم که میتوانم به تو بگویم و جز من کسی این حرفها را نمیداند. زود باش به من بگو. باید قول بدهی که راز مرا با کسی نگویی و به حرفهایم که من میزنم عمل کنی. حتما قول میدم. چرا باید پدرت شاه باشد در صورتی که تو از او شجاعتر و باهوشتر و شایسته تری؟ پدرت را بکش تا خودت شاه شوی. ضحاک به فکر فرو رفت و از اینکه باید پدرش را برای شاه شدن بکشد بسیار ناراحت شد و گفت: نه، این کار درستی نیست. من این کار را نمی کنم. من پدرم را نمی کشم. بهتر از حرف دیگری بزنی. تو قسم خوردی که حرف مرا گوش کنی. اگر گوش نکنی پدرت هر روز محبوبتر و بزرگتر می شود و تو هر روز بدبختتر.